کتاب مامان و معنی زندگی، اثر اروین یالوم. قسمت اول. شخصیت‌ها و موضوع داستان‌های اول تا چهارم واقعی‌اند. داستان‌های پنجم و ششم تخیلی‌اند و هر گونه شباهت شخصیت‌ها با اشخاص حقیقی زنده یا مرده کاملاً اتفاقی است. تاریک روشن است. انگار دارم میمیرم. اشیای منحوسی دور تختم را گرفتند. مانیتورهای قلبی، کپسولهای اکسیژن، شیشه‌های سرم داخل وریدی و چند رشته لوله پلاستیکی که به رگ و روده مرگ شبیهند. پلک‌ها را می‌بندم و به درون تاریکی می‌لغزم. ولی بعد جستی می‌زنم و از تخت پایین می‌آیم. از اتاق بیمارستان بیرون می‌زنم و به طرف نور، به پارک سرگرمی‌های گلنکو که روشن و آفتابی است می‌روم. جایی که دهه‌ها پیش یک شنبه‌های تابستان را در آن می‌گذراندم. موسیقی پر سر و صدایی می‌شنوم. عطر نمناک و شیرین ذرت بوداده و سیب قندی‌ها را به درون می‌دهم و مستقیم به جلو می‌روم. نه جلوی شیرینی پفکی‌ها معطل می‌کنم، نه جلوی کشتی غلطان و نه جلوی چرخ و فلک. می‌روم تا در صف بلیت خانه وحشت بایستم. پول بلیتم را می‌پردازم و صبر می‌کنم تا عرابه بعدی دور بزند و با صدای چکاچکی روبرویم بایستد. وارد عرابه می‌شوم. میله محافظ را پایین می‌آورم و بعد از مطمئن شدن از جایم نگاه دیگری به دور و برم می‌اندازم و می‌بینمش که در میان گروه کوچک تماشاچیان ایستاده است. هر دو دستم را تکان می‌دهم و طوری فریاد می‌زنم که همه بشنوند. مامان! مامان! درست همان وقت عرابه به جلو حرکت می‌کند و به دری می‌خورد که باز می‌شود و دهانه تاریک دالانی را آشکار می‌کند. تا جایی که می‌توانم به عقب خم می‌شوم و قبل از آن که در تاریکی فرو بروم دوباره فریاد می‌زنم مامان! به نظرت چطور بودم مامان؟ به نظرت چطور بودم؟ حتی بعد از اینکه سرم را از روی بالش برمی‌دارم و سعی کردم رویا را از ذهنم برانم، کلمات در گلویم بودند. به نظرت چطور بودم مامان؟ مامان، به نظرت چطور بودم؟ ولی مامان 2 متر زیر زمین است. 10 سالی می شود که مثل سنگ سرد شده و در تابوت ساده از چوب کاج در گورستانی در حومه واشنگتن دی سی خوابیده است. چی از او باقی مانده؟ فکر کنم فقط استخوان‌هایش. بدون شک باکتری ها ذره گوشت باقی نگذاشتند. شاید چند رشته موی سفید هم مانده باشد. شاید هم چند لایه غضروف براق چسبیده به انتهای استخوان‌های مثل ران و درشنه او. آه بله، و حلقه‌اش، حلقه ملیلی نازکی که پدرم کمی بعد از رسیدن به نیویورک، آن هم با بلیت درجه 3 یک کشتی روسی که از آن سر دنیا آمده بود، از خیابان هستر برایش خریده بود. باید جایی میان استخوان‌ها جا خوش کرده باشد. بله، خیلی گذشته است. 10 سال. همه چیز فاسد شده و از میان رفته است. چیزی جز مو، غضروف، استخوان‌ها و یک حلقه نقره‌ای ازدواج باقی نمانده است. و با این حال تصویرش همچنان به خاطره و رویای من رخ نمی کند. چرا در رویا برای مامان دست تکان می دهم؟ سال هاست که این کار را تکرار کردم. چند سال می شود؟ شاید چند دهه. شاید از همان بعد از ظهر 50 و چند سال پیش که 8 ساله بودم و او مرا به سینمای سیلوان که در همسایگی مغازه پدرم بود برد. با اینکه صندلی‌های خالی زیادی آنجا بود، خودش را روی صندلی کنار یکی از پسرهای کله شق محلمان که از من بزرگتر بود انداخت. پسر قرید که خانم، این صندلی جای کسی است.
مادرم همونطور که خود را در صندلی جا می‌داد با لحن تحقیرآمیزی جواب داد: آره آره، جای کسی است. بعد با صدای بلند و طوری که دور و بری‌ها بشنون ادامه داد: کارش این است که جا نگه دارد. عجب کار مهمی. سعی کردم در پشتی مخملی صندلی جوری فرو بروم که دیده نشوم. بعد از تاریک شدن سالن جرأت پیدا کردم و آهسته سرم را چرخاندم. پسرک چند ردیف عقب‌تر رفته بود و کنار دوستش نشسته بود. اشتباه نمی کردم. به من زل زده بودند و به هم نشانم می دادند. یکیشان مشتش را تکان داد و زیر لب گفت: بعدن. مامان سینما سیلوان را به من حرام کرد. آنجا دیگر قلمرو دشمن بود. منطقه ممنوعه. دست کم در روشنایی روز. اگر می‌خواستم برنامه شنبه ها مثل باک راجرز، بتمن، زنبور سبز و روح را پشت سر هم ببینم، باید بعد از شروع برنامه ها می رسیدم. در تاریکی صندلیم را ته سالن و تا جایی که ممکن بود نزدیک به در خروج اضطراری انتخاب می کردم. در محله ما هیچ چیز مهمتر از اجتناب از بلای بزرگی نبود که به آن کتک خورده شدن می گفتند. تصور مشت خوردن سخت نیست. یک ضربه به چانه و تمام. این که هلت بدهن، پرتت کنن، لگدت بزنن، زخمیت کنن هم همینطور. ولی این که کتک خورده بشوی، آه خدای من، دیگر تمامی نداشت. چیزی ازت باقی نمیماند. لقب کتک خورده با تو میماند و برای همیشه به بازی راحت نمیدادن. و دست تکان دادن برای مادر؟ چرا حالا که سالهای سال در خصومتی مداوم با او زندگی کرده‌ام باید برایش دست تکان بدهم؟ او خودبین، منع کننده، مداخله جو، بدگمان، کینه‌ای، به شدت یک دنده و فوق‌العاده کم اطلاع بود. یک لحظه را هم به یاد نمی‌آورم که با او احساس صمیمیت کرده باشم. حتی یک بار هم نشد که به او افتخار کنم یا فکر کنم از اینکه مادرم از خوشحالم. با زبان گزنده‌اش درباره هر کس جز پدر و خواهرم حرف بدخواهانه‌ای در چنته داشت. من عمه حنا را خیلی دوست داشتم. ملاحتش، محبت بیپایانش، هات‌داگ‌های بریان و تارت‌های میوه‌ای بی‌نظیرش را دوست داشتم. حنا را یک شنبه‌ها بیشتر از همیشه دوست داشتم، چون رستورانش را که نزدیک محوطه نیروی دریایی واشنگتن دی سی بود تعطیل می‌کرد و بازی‌های مجانی در دستگاه ساچمه پران می‌گذاشت و اجازه می‌داد ساعت‌ها بازی کنم. هرگز مرا به خاطر گذاشتن کاغذ جلوی پایه‌های دستگاه که پایین آمدن ساچمه پران را کند می‌کرد و باعث می‌شد امتیاز بیشتری بگیرم دعوا نمی‌کرد. عشق و احترام من به حنا حملات جنون‌آمیز و بدخواهانه مامان به خواهر شوهرش را در پی داشت و برای اینکه فهرست حنایی خودش را داشت، نداری حنا، بیزاریش از کار در مغازه، بی استعدادیش در حساب و کتاب، شوهر گیج و کودنش، عزت نفس نداشتنش و آمادگیش در پذیرش هرچه به او میبخشیدند. مامان انگلیسی را خیلی بد و با لهجه غلیظ و آمیخته با اصطلاحات یهودی حرف میزد. او هرگز برای روز والدین و جلسات انجمن اولیا و مربیان به مدرسه هم نیامد. خدا را شکر. حتی از فکر معرفیش به دوستانم هم احساس خفت میکردم. با مامان دعوا میکردم. به او بی‌اعتنایی میکردم. سرش داد میزدم. ازش دوری میکردم و بالاخره از اواسط نوجوانی صحبت کردن با او را به کلی کنار گذاشتم. بزرگترین معمای کودکیم این بود که پدرم چطور با او کنار می آید. لحظات خوش صبح‌های یک شنبه را به یاد می‌آورم که من و پدرم شطرنج بازی می‌کردیم و او با شادمانی و با آوای موسیقی روسی یا یهودی آواز می‌خواند و سرش هماهنگ با موسیقی تکان می‌خورد.
دیر یا زود این حال و هوای صبح را صدای مامان به هم میزد که از بالای پله ها جیغ میکشید: ای هوار، به دادم برسید، بسه، آهنگ بسه، سر و صدا بسه. پدرم بی یک کلمه حرف بلند میشد. گرامافون را خاموش میکرد و بازی شطرنجمان را در سکوت پی میگرفت. بارها شده بود در دل التماس کنم که خواهش میکنم بابا، خواهش میکنم، فقط همین یک بار هم که شده بزنش. پس چرا دست تکان دادن؟ و چرا آخر عمری میپرسم به نظرت چطور بودم مامان؟ آیا ممکن است که در تمام زندگیم طوری رفتار کرده باشم که این زن رقت آور اصلی ترین شنونده‌ام باشد؟ همه زندگیم در پی راه فرار بودم، در پی دوری از گذشتم، از اشتل، کابین درجه 3 کشتی، محله چهره ها، سرودخانی، پارچه گاباردین سیاه و مغازه خاروبار فروشیمان. در همه زندگیم به دنبال رهایی و ترقی بودم. آیا ممکن است نه از گذشتم گریخته باشم و نه از مادرم؟ چقدر به دوستانم که مادرانی دوست داشتنی، مهربان و حمایت کننده داشتند رشک می بردم. و چقدر عجیب بود که آنها به مادرانشان وابسته نبودند. نه دائم بهشان تلفن می زدند، نه به ملاقاتشان می رفتند، نه خوابشان را می دیدند و نه حتی بهشان فکر می کردند. ولی من در طول روز بارها مجبور بودم فکر مادرم را از ذهنم برانم و حتی امروز که 10 سال از مرگش می گذرد اغلب پیش می آید که بی اختیار به سمت تلفن می روم تا با او تماس بگیرم. آه که همه اینها به لحاظ منطقی برایم قابل درک است. سخنرانی ها درباره این پدیده کردم. برای بیمارانم توضیح می دهم کودکانی که مورد بدرفتاری قرار می گیرند اغلب به سختی از خانواده ناکارآمدشان جدا می شوند، در حالی که کودکان والدین خوب و مهربان با تعارض کمتری از آنها فاصله می گیرند. اصلاً مگر یکی از وظایف والدین قادر ساختن کودک به ترک خانه نیست؟ این را میفهمم ولی نمیپسندم. خوش ندارم مادرم هر روز به دیدنم بیاید. از اینکه شکاف‌های ذهنم به درون رخنه کند و هرگز نتوانم ریشه‌اش را بزنم بیزارم. به صندلی مستعملش در خانه خلوت واشنگتن دی سی فکر می‌کنم که تقریباً راه ورود به آپارتمان را بسته بود و روی میز کناریش دست کم 1 نسخه و گاهی بیشتر از تک تک کتاب‌هایی که نوشته بودم تلمبار می‌کرد. توده‌ای شامل بیش از 1 دوجین کتاب و 2 دوجین دیگر از ترجمه همان کتاب‌ها به زبان‌های دیگر همیشه در خطر سقوط بود. اغلب مجسم می‌کردم فقط 1 نیمچه زمین لرزه کافی است که او را تا بینی سر زیر کتاب‌های تنها پسرش مدفون کند. هر وقت به ملاقاتش می‌رفتم او را همانجا روی همان صندلی در حالی می‌دیدم که 2 یا 3 کتابم روی دامنش بود. وزنشان می‌کرد، می‌بویدشان، نوازششان می‌کرد و خلاصه هر کاری می‌کرد جز خواندنشان. چشمش خیلی ضعیف بود ولی قبل از افت بیناییش هم از آنها سر در نمی‌آورد. تنها آموزشی که دیده بود کلاس‌های اعطای تابعیت بود تا بتواند شهروند ایالات متحده شود. من یک نویسنده‌ام و مامان خواندن هم نمی‌داند. با وجود این برای معنی بخشیدن به تمام کارهایی که در زندگیم کردم به او رجوع می‌کنم. انتظار دارم چطور مرا بسنجد؟ از روی بو یا قطر کتاب‌هایم؟ بر اساس طراحی روی جلد و جنس و نرمی آنها؟
او از همه تحقیقات پرمشقتم، خیزش الهامات در ذهنم، جستجوی باریک بینانم برای افکار صحیح و از جملات زیبایی که می نوشتم هرگز چیزی نمی دانست. معنی زندگی، معنای زندگیم. همه کتاب های تلمبار شده روی میز مامان که هر لحظه در خطر سقوط بود، حاوی پاسخهای پرمدعایی به این پرسش هاست. نوشتم ما موجوداتی در جستجوی معنا هستیم که باید با دردسر پرتاب شدن به درون دنیایی که خود ذاتاً بی‌معناست کنار بیاییم. و سپس توضیح دادم که برای پرهیز از پوچگرایی باید وظیفه‌ای مضاعف را تقبل کنیم. ابتدا طرحی چنان سترگ برای معنای زندگی ابداع کنیم که پشتوانه زندگی باشد. بعد تدبیری بیندیشیم تا عمل ابداعمان را فراموش کنیم و خود را متقاعد سازیم که ما معنای زندگی را ابداع نکرده ایم، بلکه کشفش کرده ایم. به عبارتی این معنا وجودی مستقل دارد. گرچه وانمود می کنم راه حل هر فرد را بدون قضاوت می پذیرم، در نهان راه حل ها را در 3 گروه برنزی، نقره‌ای و طلایی طبقه بندی می کنم. بعضی افراد سراسر زندگی را جنگی کینخواهانه می بینند که باید در آن پیروز شد. گروهی غرق در نومیدی تنها رویای صلح، رهایی و آزادی از رنج را در سر می‌پرورانند. برخی زندگیشان را فدای موفقیت، ثروت، قدرت یا حقیقت می‌کنند. برخی دیگر در پی تعالی خویشند و در علتی یا موجودی دیگر معشوق یا ذات الهی غوطه‌ور می‌شوند. دیگرانی هم هستند که معنای زندگی را در خدمت به دیگران، در خودشکوفایی یا در آفرینش می‌بینند. نیچه گفته است ما نیازمند هنریم تا حقیقت هلاکمان نکند. با این حال من آفرینش را برترین مسیر می‌دانم و همه زندگیم، همه تجربیاتم، همه تصوراتم را به سوی کومه‌ای درونی و پر جوش و خروش معطوف ساختم و می‌کوشم هر چند گاه یک بار به این توده مرکب شکل دهم و چیزی نو و زیبا بیافرینم. ولی رویایم چیز دیگری میگوید. اثبات میکند زندگیم را وقف هدفی کاملا متفاوت کردم. کسب رضایت مادر متوفایم. دعوی این رویای قدرتمند است. قوی تر از آن که نادیده انگاشته شود و آزاردهنده تر از آن که فراموش شود. ولی من آموختم که رویاها نه تفحص ناپذیرند و نه تغییر ناپذیر. بیشتر عمرم به سرهم کردن و وصل پینی رویاهای گذشته است. یاد گرفتم چطور رویاها را رام کنم، چطور تکه تکه و بعد دوباره سرهمشان کنم. میدانم چطور باید رمز رویا را بیرون کشید. پس همینطور که اجازه میدهم سرم دوباره روی بالش بیفتد، گردونه رویا را تا عرابه خانه وحشت به عقب برمیگردانم. عرابه با حرکتی ناگهانی می ایستد و مرا به میله های محافظ می کوبد. لحظه بعد در جهت عکس حرکت می کند و آهسته از در گردان می گذرد و دوباره به روشنایی روز گلن اکو برمی گردد. در حالی که هر دو دستم را تکان می دهم می گویم مامان به نظرت چطور بودم؟ صدایم را می شنود. می بینم مردم را به چپ و راست می راند و راهش را از میان جمعیت باز می کند. میله محافظ را کنار می زند و در حالی که مرا از عرابه بیرون می کشد می گوید ایوین عجب سوالی. نگاهش می کنم. به نظر 50-60 ساله می آید.
قوی و چهارشانه است و بدون زحمت کیف خرید گلدوزی شده دست چوبیش را که از فرط انباشتن برآمده شده است حمل می کند. ظاهری معمولی دارد ولی این را نمی داند و طوری با چانه بالا گرفته راه می رود که انگار خیلی زیباست. به چینهای گوشتی آشنای بازوانش و جوراب‌هایی که درست بالای زانوها جمع کرده و گره زده توجه می کنم. محکم و آبدار می بوسدم. من هم ظاهر مهربانی به خودم می گیرم. خوب بودی. کی بیشتر از این انتظار داشت؟ اون همه کتاب، بهت افتخار می کنم. فقط کاش پدرت هم بود و می دید. منظورت از اینکه خوب بودم چیه مامان؟ از کجا می دونی؟ تو نمیتونی چیزایی رو که نوشتم بخونی. منظورم ضعف چشماته. چیزی را که میدونم. به این کتابا نگاه کن. کیف خریدش رو باز میکنه. 2 از کتابامو در میاره و با محبت نوازششان میکند. کتابای بزرگ، کتابای قشنگ. از اینکه کتابهایم را در دست گرفته عصبی میشوم. مهم چیزی است که داخل کتاب است. شاید فقط جفنگ نوشته باشم. ای وین، کتابای به این قشنگی. مامان، این کتابا رو تو این کیف با خودت همه جا میبری؟ حتی گلنکو؟ داری از اونا زیارتگاه میسازی. فکر نمی کنی؟ همه دربارت میدونن. همه ی دنیا. سلمونی هم میگه دخترش کتابای تو رو تو دانشگاه میخونه. سلمونیت؟ همین؟ معیاری از این بهتر نداشتی؟ همه. من به همه میگم. چرا نباید بگم؟ مامان، کار بهتری نداری بکنی؟ چطور یک شنبه رو با دوستات هنا، گرتی، داروتی، سم و برادرت سیمون بگذرانی؟ اصلا اینجا در گلنکو چه کار داری؟ از اینکه اینجام خجالت میکشی؟ همیشه خجالت میکشیدی. جز اینجا کجا باید باشم؟ فقط منظورم اینه که هر دوی ما کاملا بزرگ شدیم. من بیشتر از 60 سالمه. شاید دیگه وقتشه که هر کدوم رویاهای خصوصی خودمون رو داشته باشیم. همیشه مایه شرمندگیت بودم. من اینو نگفتم. تو به من گوش نمیدی. مادر گفت همیشه فکر میکردی احمقم. همیشه فکر میکردی هیچی نمیفهمم. گفتم من چنین چیزی نگفتم. همیشه گفتم تو همه چیز رو نمیدونی. فقط تو مادر گفت من چی؟ یالا حالا که شورش کردی بگو. میدونم چی میخوای بگی. گفتم چی میخوام بگم؟ مادر گفت نه ایوین، خودت بگو. اگه من بگم حرف تو عوض میکنی. گفتم تو هیچ وقت به من گوش نمیدی. اشکال اینجاست که راجع به من چیزایی حرف میزنی که هیچی ازشون نمیدونی. مادر گفت به تو گوش بدم؟ من به تو گوش نمیدم. بگو ببینم ایوین، تو به من گوش میدی؟ چیزی راجع به من میدونی؟ گفتم راست میگی مامان. هیچ کدوممون خوب به هم گوش ندادیم. مادر گفت من نه ایوین، من خوب گوش دادم. هر شب وقتی از مغازه به خونه می اومدم و تو به خودت زحمت نمی دادی که از اتاق مطالعات به طبقه بالا بیایی، به سکوت گوش دادم. حتی سلام نمی کردی. ازم نمی پرسیدی روزم چطور گذشته. چه جوری گوش می دادم وقتی تو با من حرف نمی زدی. گفتم چیزی جلومو می گرفت. دیواری بین ما بود. مادر گفت دیوار؟ چه حرف خوبی به مادرت میزنی. دیوار؟ من ساختمش؟ جواب دادم من اینو نگفتم. فقط گفتم دیواری بین ما بود. میدونم ازت فاصله گرفته بودم. چرا؟ چطور یادم بیاد؟ قضیه مال 50 سال پیشه. مامان،
ولی حس میکردم هر چی بهم میگی نوعی توبیخه. چی؟ توبیخ؟ منظورم ایراد گرفتنه. مجبور بودم از ایرادات فاصله بگیرم. اون سالها اونقدر احساس بدی نسبت به خودم داشتم که دیگه سرزنش بیشتر لازم نبود. مادر گفت چرا باید احساس بدی می داشتی؟ تمام اون سالها من و پدرت تو مغازه کار می کردیم که تو درس بخونی. تا نصف شب کار می کردیم و یادت چند بار به هم تلفن می زدی تا چیزایی رو که می خواستی برات بخونه بیارم؟ مداد، کاغذ. آل رو یادت میاد؟ تو قسمت مشروب کار می کرد. همونی که صورتش توی دزدی زخمی شده بود. یادته؟ گفتم البته که آل رو یادمه مامان. جای زخم تا پایین بینیش می اومد. مادر گفت خب آل تلفن‌ها رو جواب میداد و همیشه درست وسط مغازه شلوغ را داد میزد پادشاه پشت خطه، بگذارید پادشاه خودش بره مدادشو بخره. کمی ورزش برای پادشاه خوبه. آل حسود بود. پدر و مادرش هیچی بهش نداده بودن. من هیچ وقت به چیزایی که اون میگفت اهمیت نمیدادم، ولی آل راست میگفت. من مثل یه پادشاه با تو رفتار میکردم. هر موقع که تلفن میزدی شب یا روز پدرت رو با مغازه پر از مشتری ول میکردم و همه محله رو زیر پا میذاشتم و به منچیز فایوانت دایم میرفتم. تو استم هم لازم داشتی و دفترچه و جوهر و بعدها روان نویس. همه لباسات جوهری بودن مثل یک پادشاه. سرزنشی در کار نبود. گفتم مامان حالا داریم با هم صحبت میکنیم و این خوبه. بیا همدیگر رو متهم نکنیم. بذار همدیگر رو بفهمیم. بذار فقط بگم احساس میکردم سرزنشم میکنی. میدونم که چیزای خوبی راجع به من به دیگرون میگفتی. پوز میدادی. ولی هیچ وقت این چیزا رو به خودم نمیگفتی. جلوی خودم. مادر گفت اون موقع حرف زدن با تو راحت نبود ایوین. نه فقط برای من که برای همه. تو همه چیز میدونستی. همه چیز میخوندی. شاید مردم یکم ازت میترسیدن. شاید من هم میترسیدم. کی میدونه؟ ولی بذار یه چیزی بهت بگم ایوین. من بیشتر از تو حق دارم. اولا تو هم هیچ وقت حرف خوبی به من نزدی. من خونه رو میگردوندم. براتون غذا میپختم. 20 سال غذای منو خوردی. میدونم میپسندیدیش. از کجا میدونستم؟ از اونجا که قابلمه و بشقاب‌ها همیشه خالی میشدن. ولی تو چیزی نگفتی. حتی یک بار هم در عمرت چیزی نگفتی. مگه نه؟ حتی یک بار. از شرمندگی فقط میتونم سرمو پایین بندازم. مادر ادامه داد دوم این که تو پشت سر هم هیچ وقت حرف خوبی نزدی. ایوین لااقل تو دلت به این خوش بود که من پشت سرت پوز میدادم. ولی من میدونستم که همیشه منو مایه شرمندگی خودت میدونی. همیشه مایه شرمندگیت بودم. هم جلوی رو هم پشت سر. از انگلیسی حرف زدنم. از لهجه‌ای که خجالت میکشیدی. از همه چیزایی که نمیدونستم و چیزایی که غلط میگفتم. میشنیدم که چطور خودتو دوستات جولی، شلی و جری مسخرم میکردین. همه چیز رو میشنیدم. میفهمی؟ سرم رو بیشتر خم میکنم. هیچ وقت چیزی از چشمت پنهان نمیموند مامان. مادر گفت چطور میتونستم از کتابات سر در بیارم؟ اگه این شانسو داشتم که مدرسه برم. اگه مدرسه رفته بودم چه کارا که با این کلم نمی کردم. من نمیتونستم تو روسیه و اشتتل مدرسه برم. فقط پسرا میتونستن. جواب دادم میدونم مامان میدونم. میدونم که اگر امکانشو داشتی تو هم در مدرسه‌ای به اندازه من پیشرفت میکردی. مادر گفت با پدر و مادرم از قایق پیاده شدم. فقط 20 سالم بود. 6 روز در هفته باید تو خیاطخونه کار میکردم. 12 ساعت در روز. از 7 صبح تا 7 شب. گاهی هم تا 8.
و صبحها 2 ساعت زودتر، یعنی از ساعت 5 مجبور بودم با پدرم به دکه روزنامه فروشیش نزدیک ورودی مترو برم و تو چیدن روزنامه ها کمکش کنم. برادرام هیچ وقت کمک نمی کردن. سیمون به مدرسه آمار می رفت. هایمی راننده تاکسی شد. نه خونه می اومد و نه پولی می فرستاد. بعد با پدرت ازدواج کردم و به واشنگتن اومدم و تا وقتی پیر شدم شونه به شونش 12 ساعت در روز تو مغازه کار کردم و تازه آشپزی و تمیزکاری خونه هم با من بود. بعد ژان به دنیا اومد که حتی 1 دقیقه هم برام دردسر درست نکرد. بعدش هم تو و تو بچه راحتی نبودی. هیچ وقت دست از کار کردن بر نداشتم. تو منو میدیدی. تو میدونی، میشنیدی که از پله ها بالا و پایین میرفتم. دروغ میگم؟ جواب دادم میدونم مامان. مادر ادامه داد و همه اون سالها تا وقتی بابا و زیدا زنده بودن زیر بال و پرشونو گرفتم. اونها جز چند پنی که زدا از روزنامه فروشیش در می آورد چیزی نداشتن. بعدن ما براش یه آب نبات فروشی باز کردیم ولی نتونست کار کنه. مردا فقط باید دعا بخونن. زدا رو یادته؟ سر تکون دادم. خاطره گنگی ازش دارم مامان. 4-5 ساله بودم. بوی تند خانه‌ای استیجاری در برانکس. پرتاب تکه های نان و گلوله های کاغذ از طبقه 5 به حیاط برای جوجه ها. پدر بزرگم سراپا سیاه پوش با عرقچین سیاه، ریش ژولیده سفید آلوده به آبگوشت، بازوان و ساعدهاش پیچیده در ریسمان سیاه، زمزمه دعا بر لب. نمی توانستیم با هم صحبت کنیم. او فقط یهودی می دونست. ولی لپم را محکم نشکون می گرفت. پدر، مادر، خانه لنا. همه روز در حال کار کردن، بالا و پایین رفتن از پله ها و رفتن به مغازه. جمع و جور، آشپزی، کندن پر مرغ‌ها، گرفتن فلس ماهی ها و گردگیری بودند. ولی زدا حتی انگشتش را تکان نمیداد. فقط می نشست و می خواند مثل یک پادشاه. مامان ادامه داد هر ماه با قطار به نیویورک می رفتم و براشون غذا و پول می بردم. بعدها وقتی بابا به خونه سالمندان رفت پولشو من می دادم و هر 2 هفته به دیدنش می رفتم. باید یادت باشه بعضی وقتا تو رو هم سوار قطار می کردم. کی جز من بهشون کمک می کرد؟ هیچ کس. دایی سیمونت چند ماه 1 بار می اومد و یه شیشه 7 براش می آورد و بعد وقتی من به دیدنش می رفتم تنها چیزی که می شنیدم تعریف از 7 فوق‌العاده دایی سیمون بود. حتی وقتی کور شده بود همونطور دراز می کشید و شیشه خالی 7 رو بغل می کرد و فقط به بابا نبود که کمک می کردم. بقیه افراد خانواده هم بودن. برادرم سیمون و هایمی، خواهرم لنا، عمه هنا و عمو ایپ. همون هالویی که از روسیه با خودم آورده بودم. همه ی خانواده رو همون خاروبار فروشی کثیف و کوچیک میگردوند. هیچ کس کمکم نکرد. هیچ وقت. و هیچ کس 1 بار هم ازم تشکر نکرد. نفس عمیقی کشیدم و گفتم من ازت تشکر میکنم مامان. ازت ممنونم. خیلی هم سخت نبود. چرا 50 سال طول کشید. بازوشو شاید برای نخستین بار میگیرم. قسمت گوشتالوش رو درست بالای آرنج. گرم و نرم است. درست مثل خمیر شیرینی هایش قبل از پخته شدن. یادم میآید برای من و ژان از 7 های دایی سیمون میگفت. حتما خیلی سخت بوده. مادر گفت سخت؟ یه چیزی میگی. گاهی 7 هاشو با یه تکه از شیرینی های من میخورد. میدونی که پختن شیرینی چه کار سختیه. اون وقت درباره تنها چیزی که حرف میزد 7 بود. گفتم خیلی خوبه که با هم حرف میزنیم مامان. این اولین باره.
شاید همیشه دلم میخواسته این کارو بکنم. برای همین هم در ذهنم و رویاهام باقی موندی. شاید حالا دیگه وضع فرق کنه. مادر گفت چه فرقی کنه؟ گفتم خب از این به بعد من بیشتر خودم میشم و برای هدفها و انگیزه هایی که خودم انتخاب کردم و برام عزیزن زندگی میکنم. مامان گفت میخوای از شرم خلاص شی؟ گفتم نه، خب نه اینطوری، نه به شکل بدش. من همین رو برای تو هم میخوام تو هم بتونی به آرامش برسی. مادر گفت آرامش؟ هیچ وقت منو آروم دیدی؟ پدرت روزا یه چرتی میزد. هیچ وقت دیدی من چرت بزنم؟ میگویم منظورم اینه که تو هم باید هدف خودتو در زندگی داشته باشی، نه اینو. و به کیف خریدش اشاره میکنم، نه کتابای من. و من هم باید هدف خودمو داشته باشم. در حالی که کیفشو به دست دیگرش میده و از دسترسم دور میکنه، پاسخ میده ولی الان گفتم اینا فقط کتابای تو نیستن، کتابای منم هستن. بازوش که هنوز در چنگم است ناگهان سرد میشه و من رهایش میکنم. ادامه میدهد یعنی چی من باید هدف خودمو داشته باشم؟ این کتابا هدف منن. من برای تو و برای اونا جون کندم. همه عمرم برای این کتابای کار خودمه. از کیفش 2 کتاب دیگه بیرون میکشه. یکه میخورم و میترسم بخواد اونها رو بالا بگیره و به جمع کوچک تماشاچیان که حالا داشتن دور ما جمع میشدن نشون بده. گفتم ولی تو متوجه نشدی مامان، ما باید از هم جدا بشیم، نباید همدیگه رو به زنجیر بکشیم. انسان شدن اینجوریه. این درست همون چیزیه که دربارش در این کتابا نوشتم. این همون چیزیه که میخوام بچه‌های خودم و همه بچه‌ها باشند. استقلال یافته. مادر گفت یعنی چی؟ چی یافته؟ گفتم استقلال یافتن به معنی آزاد و رها شدن. متوجه منظورم نمیشی مامان. بذار اینجوری بگم. در اصل هر آدمی تو دنیا تنهاست. این سخته ولی اینجوریه دیگه و ما باید با این مسئله روبرو بشیم. به همین دلیل من میخوام افکار و رویاهای خودم رو داشته باشم. تو هم باید مال خودتو داشته باشی مامان. میخوام که از رویاهام بیرون بری. صورتش عبوسانه در هم میره و از من فاصله میگیره. با عجله اضافه میکنم نه به این خاطر که دوستت ندارم، بلکه به این دلیل که صلاح همه هم تو هم خودم رو میخوام. تو باید رویاهای خودتو تو زندگی داشته باشی. مطمئنم میتونی اینو درک کنی. مادر گفت ایوین هنوز هم فکر میکنی من هیچی نمیفهمم و تو همه چیزو میفهمی. ولی من هم مثل تو حواسم به زندگی هست. همینطور به مرگ. من بیشتر از تو از مرگ سر در میارم. باور کن. و بیشتر از تو تنها بودنمو میفهمم. جواب دادم ولی مامان تو حاضر نیستی با تنها بودن روبرو بشی. با من میمونی. رهام نمی کنی. در افکارم پرسه میزنی. در رویاهام. مادر گفت نه پسر جان. پسر جان؟ 50 ساله که این کلمه رو نشنیدم. فراموش کرده بودم که او و پدرم من رو اینطوری صدا میکردند. مادر گفت اینطور نیست که تو فکر میکنی پسر جان. ادامه میده چیزیه که تو نمیفهمی. چیزی که تو برعکسش کردی. اون خواب رو یادت میاد؟ همون که من میونه جمعیت ایستادم و تو رو تو عرابه نگاه میکنم. تو برام دست تکون میدی و صدام میزنی. میپرسی که تو زندگی چطور بودی؟ گفتم بله. البته که رویام یادمه مامان. همه چیز رو از همونجا شروع کردم. گفت رویات؟ این همون چیزیه که میخوام بهت بگم. ایوین اشتباهت اینه که فکر میکنی من به رویای تو اومدم. اون رویای تو نبود پسر جان. رویای من بود. مادرها هم برای خودشون
رویاهایی دارند.